یکی بر دیدن روی پدر زار، یکی دایم پدر را می کند خوار. من از این کار قسمت در عجیبم، خدایا این چی سر است و چه اسرار. خداوندا پدرها را نگه دار، مکن محتاج فرزندی خطاکار. برای من پدر شخصی عزیز است، نمی خواهم پدر باشد علمدار. زمینی زیر پای ما بلرزان، اگر اشکی پدر از غم بریزد. خداوندا طلب دارم من از تو، گه اشکی پدر جانم نریزد. پدر تو تکیه‌گاهی زندگانی، عزیز و باوری خاندانی. برای ما همیشه مهربانی،